یه پیر غلامی بود به نام حاج اکبر ناظم که الان نوحه ها و نغمه هاش موجوده. ظهر تاسوعا تو دسته وسط بازار داشت نوحه میخوند. اومدن در گوشش گفتن حاج اکبر پسر 10 سالت از دنیا رفته، خوب گوش بدید. برای کی عرض ادب کردی دیشب؟ اهمیت نداد، روزه رو ادامه داد. نیم ساعت بعد اومدن گفتن حاج اکبر پزشک آمده جواز فوت بچه هم صادر شد، آمبولانس هم آوردن، مردم منتظرتن، تو به عنوان ولی و پدر بیای جنازه رو برداری. روزه عباس رو تعطیل نکرد. 1 ساعت بعد گفتن مردم منتظرن، تموم دیگه. به قدری روزه رو ادامه داد، نوحه رو ادامه داد تا بر طبق هر سال تو اون ساعتی که باید تموم میشد روزه تمام شد. کسی هم نمیدونه اینایی که میان در گوش حاج اکبر ناظم چیزی میگن و میرن چی میگن. حتما التماس دعا دارن. به کسی هم نگفت، میدونه برای کی نوکری کرده. درد دلشو به صاحب روز تاسوعا گفت. با همه خداحافظی کرد، با بانی هیئت، با هم کاسه ها، هم پیاله ها، کاسه بای بازار. رفت به سمت من. تو راه که داشت می اومد زیر لب شروع کرد با صاحب تاسوعا سخن گفتن. گفت عباس من تو رو خوب میشناسم، از بچگی در خونت نوکری کردم، من نذاشتم روزه تو تعطیل بشه. برای تو کاری نداره، نذاری عمر بچم تعطیل بشه. این آقازاده هنوز زنده است و حاج اکبر ناظم از دنیا رفته. تو همین حال خوشش اومد رسید منزل، دید این آقا پسری که 2 ساعت پیش گفته بودن از دنیا رفته خودش اومد به استقبال بابا گریه کنان. چطور بابا؟ گفت بابا چیزی یادم نمیاد، فقط میدونم یه آقایی آمد گفت به بابات اکبر ناظم بگو روزه ما رو تعطیل نکردی، منم عمر بچه تو تعطیل نکردم، از خدا خواستم بهش عمر بده. فهمیدی یا نه؟ وقت گذشته اما اینو عمدن گفتم بدونی دیشب با کی کار داشتی. با کسی کار داشتی که امشب دیگه آخرین ساعت های حسرتشه. امشب دیگه آخرین نگاه ها رو رقیه به عباس میکنه.